دوستان برادر अस्सलाम वालेकुम मैं हूं आगा काजिम और द यूट्यूब चैनल काजिम व्लॉग्स खुश शुमारा खुश आमदीद मुगम इस टाइम में मौजूद हूँ तो पेशी इमामबारी अबुल फजल और फातिहा खानी लियाकत अली कैसा इंजी शुरू है रोज़ आशूरा कैसा बरे वीडियो जोड़ कर दो बले बाम बाल शुदा की तापरीदा बुत दो रोज़ पूरा द कोमा मन और जुबात कैसा खुदा बेअमुर शुद और एक चीज़ सोच कर देने वाला सा दोस्ता कि अजी पीरा कदा जवाना चरस दुनिया मोरा और वजह एक कलानी इससे बोरी खु एक हादसा बुदा गस बले बाम परी तक ठीक है ना बिसारिया कैसा जवाना दा हार्ट अटैक मुशादरा दिरोज परी रोज द इंडोनेशिया में एक जवान कैसा उंजी मुर्द और द मरियाबाद कैसा एक जवान मुर्द फामी दी चंद रोज पेश कैसा द ऑस्ट्रेलिया एक जवान मुर्द और रोज़ाना की दमने सोशल मीडिया मैंने फेसबुक की मुसेल नहीं कि एक जवान कैसा दुनिया मोरा दिगा जवाना खुद खुद निगाह किन ख्याल किन और हार्ट अटैक की मुशा ही तमाम ज़्यादातर कैसा बोतला स्टिंग खोदो मुशा स्टिंग बोतल कैसा न नखरिन पापड़ वगैरह नखरिन निगना तमाम दबने जार जोर मुशा मैंने केमिकल मैंने तेल ही चीज़ा कैसा तैयार मुशा ठीक है और मैं अस खुदाई खू अभी दुआ मनुम कि जवानाए मोर निगाह करना जवानाए कौम रह कैसा कि इगना सरमाए कौम असा इगना खुद खुद निगाह करना बायत और खुदा तमाम जवानार कैसा सलामत बेला निगाह करना बाइन शुमर दोस्तान शो मिदुम कि दरुन इंजी फातिहा खानी लियाकत अली असा बाइन कज़मा खुदा बिया मुर्जा मरहूम लियाकत अली फी जवानी शी कि दयू उम्र के अस्ताज दुनिया राफ्तिगना खुदा इगना जन्नता नसीब करना आमीन या अबुल फजल अब्बास इब्राहिम को बोले जवाना कि पीरा से जवाना दुनिया मोरा दरो परवरदिगार तमाम जवानार द हिफाजत खुबिल दामान खुबिल कि
مرحوم لیاقت علی جذبل بام فریدا بود دور از پورا د کوما من اور از بعد خدا بیامرز شد اور فاتح خوانی ازو جاری است و بسیار کلان تعداد مردم برای فاتح خوانی مایه درو
دوستا که از مورد امامباره اینجی دیگر لیاقت که موجود هستند دیگر از اینا پرسانم که این حادثه چطور پیش آمد اور اینا چطور خبر شد چی صاحب شد چطور از دنیا رفت بودن. السلام علیکم برادر. و علیکم السلام. نام شما برادر؟ نام از من محمد شاه است. من برادر لیاقت علی هستم. کم زور اگر کنید. نام از من لیاقت محمد شاه است. برادر لیاقت علی هستم. وقتی که این حادثه شد این چی رنگ شد شما چطور خبر شد؟ حادثه که است بعد از نماز شد، بعد از نماز ظهر شد. این حادثه که است در میزان مارکت همونجا میزان پلازا همونجا رخ داد. و کامرا میمری خو جمع کرده بود، ویدیو کرده بود، کامرا خو جمع کرده بود. پیش از اینکه تاش نه بس مو خود نزو واقعا نبودم از مردم پرسان کردم همو جایی که مردم شواهد بود از نا پرسان کردم و نا گفت که اینا پایش لخش ده تا پرده دومن که است مو خودون مو نبودی خودون مو نماز کده رفتی استقبال بعد از او که است ما منجی بودیم نه و چه نبودی دو واقعا که روح دادم مو نبودی خودم لیکن تا اونجا بودیم شما اما دا موجب روز عشره ما موجود بودم مو نماز میکردم و نا بله بام بود بله بام مش میکردم و بعد از او که مطلب مو رمادی در جلوس برای ماتمداری بعضی دوستا رفقا آمد که برادر تو کست زنجی تا برده بعد ما دوباره که اونجا آمدم و امبولانس برده بودک دیگه ما وش نکردم بس ما از مردم پرسان کردم که مطلب چطور شد چه واقعیت شد پلیس بودک اف سی بودک از ما پرسان کردم اونا تمام تفصیل برید ما گفت که از جای تا پریدک این واقعا رخ داد دیگه بعد از او کست امبولانس کست اونا را مختلف اسپیتال صاحب زمان بردک بنظیر بردک نگرفتک بعد از او در سیول کونه در تما سنتر چند دیر که سکنا زنده بند واقع بود اینا کست امام روزی که امی واقع رخ داد دکتر کست مورو گفته بود که دستر از مکمل خون جمع شده شما کسی را اپریشن کردین یعنی که 99% ختم شده 1% چانسیس است که این دوباره مطلب کست خون بر نشده بود نه خون بر نشده بود اگر خون بر شد تو زنده مومن بالکل بخاطر از این مطلب خون جمع شده بود دیگه بعد از کست دکتر ما گفتم دیگه امکان نداره دکترم گفته بود که کراچی ببرم یک هسپتال دیگه مرا رفر کنین اونا کسته بریز ما هیچ دو روزی که نازه دکوما من دو روزی نه دکوما من از بعد خدا بیامرز مگر یک نفر دیگه پریده بود اون روز که و یک نفر دیگه دو جای نبود دو دیگه جای بود دو دیگه واقع بود بری دیوار بود به خیال ما دمو جلوس کسته دمو جلوس دو نفر روز خدا بیامرز دو نفر خدا دعا هستیم که خدا دیگه کسته نه داغی اولاد جوان کسته ایج مادر خدا را نشانه ده خدا برار شما را هر کس که از دنیا رفته تمام را جنت نصیب کنه اور خدا شما را صبر بده بسیار مهربانی بده الهی امین خدا تمام مؤمنین مؤمنات را به حفظ امان خبله ما دعا گوستم که هر کسی که در زیرا در روز عاشورا برای حضرت امام حسین علیه السلام بدر مشتتا که مطلب امو قربانی حضرت امام حسین زنده بله ما برای دعا گوستم که خدا تمام از نگاه کنه به حفظ امان خبله بسیار زیاد تشکر دوستا ما آمدم در هزاره تاون قبرستان اور شما نشون بدم که قبر لیاقت را دیگه یعنی به چقدر تیزی قبرها در او پر شده موره یعنی دیدین دوستا چقدر تیزی کسته قبرها پر شده رایه بسم الله الرحمن الرحیم خدا بیامرزه دوستا اینی قبر لیاقت قبر لیاقت بسیار در تیزی قبرستان پر شده رایه دوستا یعنی دوستا قبرستان هزاره تاون
سلکین کی تا کجا رکھیسا خبرها پر شده رਹੀه. خدا تمام مردارا جنت نصیب کنه. پروردگار بله جوانا رحم کنه که هر روز یک نه یک جوان از دنیا موره. خدا تمام را دامان خوی حفظ امان خوبیله. پروردگار بله تمام جوانا رحم کنه. یگنا بچه جوانا سرمایه قوم است اور احتیاط کن شموم جوانا همزی چیزا پرهیز کن که برای صحت شما خراب است. خصوصا اسٹنگ بوتل باز मामूगम हो सकता है कि ये वीडियो इस्मर कैसा यूट्यूब वाला पेश रही ना कि नचर कि माँ दोबारा स्टिंग अब मिसलूम दिगा शुमोम कैसा ना जान खुर ख्याल किन कि दिगा इतर चीज़ा नश ना बायत जवान मर्गी खुदा तमाम शुमोर दा सलामत बेला जोर बेला सेहत तंदुरुस्ती भी दे परवरदिगार तमाम जवाना रहा जोर बाशिंदों सा